در مورد سرمایه جانی خودمون و عزیزانمون امیدوارم مسببش پاسخگو باشه. اما برای حفظ سرمایه‌های مادی خودمون توی این ویدیو میخوام چند تا نکته رو خدمتتون بگم. قبلش لازم میدونم به ایران عزیزمون و همه کسانی که عزیزشون رو از دست دادن تسلیت کنم. در مورد اصلاح شدید قیمت طلا و نقره باید بدونید که این ریزش قیمت به دلیل تغییر رئیس فدرال رزرو و همچنین صحبت‌هایی هستش که در مورد توافق بین ایران و آمریکا به وجود اومده. اما به این نکته توجه بکنید که توافق پیشنهادی از طرف آمریکا به طور کل با ایدئولوژی جمهوری اسلامی مخالفه. در نتیجه همچنان سایه جنگ بر روی سرزمینمون وجود داره. پس برای این شرایط بحرانی از چک لیستی که خدمتتون میگم برای حفظ سرمایه و کاهش ضررهای احتمالی حتما استفاده بکنید. 1. دارایی‌های دیجیتال خودتون رو از صرافی به کیف پول شخصیتون منتقل بکنید. 2. اگر ارز، طلا و یا نقره دارید، الان وقت فروش اون نیست و اگر قصد خریدش رو دارید، حتما از مراکز معتبر تهیه بکنید. 3. به اندازه نیاز 1 ماه خودتون و خانواده‌تون به شکل پول نقد در دسترس داشته باشید. و در نهایت 4. از سرمایه‌گذاری‌های غیر ضروری مثل خرید ماشین یا ملک و املاک جداً خودداری بکنید. بازم تاکید می‌کنم توی این شرایط از تصمیمات هیجانی دور بمونید. یادتون باشه که قدم اول حفظ سرمایه است، بعد از اون دنبال کسب سود باشید.